آنچه گذشت. امیلی میدونی که چاره دیگه ای نداریم، باید پول جور کنیم، پس این خونه باید با قیمت پایین‌تر بفروشیم و یه کوچیک‌تر بخریم. نباید این شانس رو دست بدیم. پیتر، نمیدونم چرا اصلا حس خوبی این خونه جدیدمو ندارم. میدونی که من حسم خیلی قوی و الکی به چیزی حساس نمیشم. ولی خب حق با توئه، انتخاب دیگه‌ای برامون باقی نمونده. امیلی تا داخل خونه رو گشت میزنی، منم حیاطش رو ببینم. پیتر، این خونه خیلی قدیمیه. قشنگ مشخص بازسازی شده است. باید قیمتش بیشتر از 50 یا 60 سال باشه. درسته، فروشندم همین رو گفت. صاحبش هر چند سال یه بار دستی سر روش میکشیده. راستی میدونستی این خونه 6 ماه آگهی شده و فروش نرفته؟ یکم عجیبه. کنجکاوی زیاد من باعث شده از درون سوراخ کلید در داخلش رو نگاهی بیاندازم که ناگهان دستای امیلی رو روشون هم حس کردم. امیلی منو به شدت غافلگیر کرد و وقتی چهره متعجب منو دید گفت: مگه روح دیدی اینقدر جا خوردی ترسو؟ دیوانه شدی؟ چرا بی صدا اومدی بالا سرم؟ یه لحظه جا خوردم. داشتم داخل اتاق نگاه میکردم، نمیدونم چرا یه حس عجیب این اتاق دارم. نکنه حسودیت میشه فقط یه اتاق داری؟ حتما بازم فضولیت گل کردم بخوای توی اون اتاق بری و وسایل مردم آمار بگیری. بامزه بود. خب رئیس چیکار هم داشتی؟ پیتر، این همسایه روبروی، منظورم اون خانمی که میگفتی الان 1 ساعت نشسته پشت پنجره خونش و همینطور داره فضولی ما رو میکنه. مردم انگار کار دیگه جز سر کشیدن تو کار همدیگه ندارن. فقط میدونم که خانم میانسالی که تنها زندگی میکنه. این اطلاعات رو هم فروشنده بهم داده بود. حالا مگه چی شده؟ حتما حوصله‌اش سر رفته نشسته ما رو دید میزنه. بذار یه نگاهی بندازم ببینم کیه. پنجره انتهای راهروی سمت راست رو باز کردم و همسایه روبروی دیدم که داشت با چشماش به من خیره نگاه میکرد. انگار تو نگاهش کلی حرف بود. چند ثانیه بعد پنجره اتاقش رو بست و رفت. موفق شدی همسایه بیکارمون رو ملاقات کنی؟ همینه کم داشتیم که یکی هر روز تو کارمون سرک بکشه. من که اعصاب همچین آدمایی رو ندارم. اگه به این کارش ادامه بده خودم رسما ازش شکایت میکنم. چه معنی داره که هر روز داخل خونت دید بزنه؟ باشه، نگران نباش. همسایه جدیدیم براش دیگه. چند روز دیگه برای اونم تکراری میشیم. راستی امیلی، بالای سرمون دقیقاً اتاق زیر شیروونیه. میخوای بازش کنم یه نگاهی داخلش بندازیم؟ فعلا بیا چیدمان وسایلمون رو تکمیل کنیم، بعدا میریم سراغش. نگران نباش. در حالی که پله‌ها رو به سمت طبقه همکف پایین می‌آمدم، متوجه خرابی اندکی در یکی از پله‌ها شدم که نیاز به کمی تعمیر داشت و صدا میداد. بعد سعی کردم ساعت دیواری سرش خراب بدم و تنظیمش کنم. اون ساعت یادگار پدربزرگم بود و با وجود قدیمی بودنش یه جورایی عتیقه حساب می‌شد. در حال تنظیم عقربای ساعت بودم که زنگ در به صدا درآمد. امیلی، من دستم بنده، میشه لطف کنی درو باز کنی؟ باشه، من جواب میدم. جانم، بفرمایید. شما باید خانم اندرسون باشی، همسایه جدید محله ما، درسته؟ من تامسون هستم، دقیقاً روبروی شما میشینم. برای خوش آمدگویی مزاحمتون شدم. گفتم بد نیست سری بزنم و به شما خوش آمدگویی کنم. امیلی، کیه پشت در؟ پیتر، همسایه روبروی خانم تامسون زحمت کشیدن برامون شیرینی تازه آوردن. حتما سلام برسون، از خود من تشکر کن. خانم تامسون میگن همسرشون سلام رسیدن و ازم خواستن شما رو حتما امشب شام به منزلشون دعوت کنن، چون شب اول تهیه غذا و پخت پز برامون سخته و ایشون هم به شدت مشتاق هستن با شما آشنا بشن. پیتر، نظرتو بگو، موافق هستی امشب مهمون خانواده تامسون بشی؟ اگه تو موافقی از من مشکل نداره. چرا که نه، باعث افتخار ماست. حتما خدمت میرسیم. عالی شد، همسرم خیلی دوست داره با شما آشنا بشه. پس ما امشب منتظر شما هستیم، تشریف بیارید. من بیشتر از این مزاحم شما نمیشم. شام در خدمتتون هستیم. پیتر، راست میگفتی، ظاهرا همسایه‌های خوبی داریم. ببینی به نظر چرا باید آقای تامسون اینقدر علاقمند با آشنایی با ما باشه؟ همسرش هم چند بار اصرار کنه که شب شام منزلشون بریم. نکنین فکر میکنین قاتل زنجیره‌ای هستن که میخوان ما رو مسئول کنن، با اره برقی تکه تکه میکنن. به نظر که خانم خیلی مهربونی میومد، قراره بیشتر باهاشون آشنا بشیم. فکر بدی نیست، میتونیم جواب خیلی از سوالهامون رو ازشون بگیریم. یه شام دیگه خیلی هم زمان نمیبره. تا تو ساعت دیواری رو نصب کنی، منم یه چیزی درست کنم یکم ظرفمون رو بگیره. بهتر از این نمیشه. به طبقه بالا رفتم تا چیدمان وسایل خودم رو تکمیل کنم. گیتار برقی خودم رو گذاشتم گوشه اتاق و آمپلیفایر رو برق وصل کردم و بعدم نمیومد آهنگ مورد علاقه خودم رو با صدای بلند پلی کنم و ازش لذت ببرم. پیتر چه خبر آخه؟ خورم سرت گذاشتی. نشدید همه در زدن و صدات کردم؟ خب چه اشکال داره یکم دیوونه بازی؟ اینقدر جدی نباش، گاهی باید یکم خور شد و لذت برد. اوکی، فعلا این لیوان رو از دستم بگیر تا دستم نسوخته. مرسی بابت قهوه، اتفاقا الان دقیقاً وقتش بود.
اوکی قطعش میکنم، حق با توه، خیلی سایز زیاده. اگه موافقی بقیه وسایل رو تو اتاق زیر شیبونی جا بدیم، چون فاصله زیر زمین با اتاقمون زیاده. کی حوصله داره تا اونجا بره و برگرده؟ نظرت چیه؟ هر وقت اوکی بودی میتونیم یه سری به اتاقش بزنیم. حتما یادم بنداز فرصت شد یه سری هم به زیر زمین بزنم. دوست دارم ببینم داخلش چیه. بعد چند دقیقه خودم رو به زیر درب سقفی رسوندم. ارتفاع سقف زیاد بود و با دسته جارو اهرم سقفیش رو آزاد کردم تا دربش باز بشه. بعد پله‌هاش رو به سختی پایین کشیدم و از امیلی خواستم تا پله‌ها رو محکم نگه داره، چون به نظر کمی فرسوده میومد. از پله‌ها که بالا رفتم میتونستم نور کمی رو که از پنجره به داخل تابیده میشد ببینم که به اندازه کافی فضای اتاق رو روشن کرده بود. 2 اتاق نسبتاً بزرگ داشت که در اتاق دوم یک سری وسایل از قبل باقی مونده مثل یک کمد نیمه باز جالباسی قدیمی با کتی که روش آویزون شده بود می‌دیدم. اتاق دوم کمی تاریک‌تر بود و به سختی میتونستم جلوی پام رو ببینم. در حال نگاه به وسایل داخل جالباسی کمد بودم که ناگهان متوجه جابجا شدن لباس روی جالباسی قدیمی شدم. یه لحظه خشکم زد، نمی‌دونستم خطایی دیدم بود یا واقعاً اون لباس جابجا شد. همون لحظه چراغ موبایلم روشن کردم و به سمت لباس حرکت کردم. اون فقط یک کت قدیمی بود که روی اون جالبازی رها شده بود و به گمانم چیزی که از گوشه چشم مشاهده کرده بودم فقط یک خطای دید بود و چیزی بیش از اون نبود. پیتر، اون بالا چه خبره؟ کاری نداره، خودت بیا ببین، نکنه میترسی تو اتاق تاریک قدم بزنی. به من میگی ترسو؟ الان نشونت میدم که ترسوه. خدای من چقدر اینجا بزرگه، قشنگ یک طبقه دیگه حساب میشه. حتی میشه یه تخت خواب برای مهمون یا مطالعه قرار بدیم. چقدر ساکته، هیچ صدایی به داخلش نفوذ نمیکنه. بیا اسمشو بذاریم اتاق اسرارآمیز خونه ما. نظر چیه؟ میتونه اتاق مطالعه باشه، فکر بدی هم نیست. فقط خیلی وقت کسی دستی سر روش نکشته. هر جا دست میکشم روش یکم خاکه. امیلی بیا اتاق رو ببین، یکم زیادی تاریکه ولی خیلی آرومه. دقیقاً مثل فیلم‌های جنایی که قاتل دست و پای اعضای خانواده‌شو میبنده و اینجا حبسشون میکنه. یا شاید هم قاتل پسر خانواده باشه که قراره خواهرش رو اول خفه کنه و بعد جسدش رو بذاره داخل کمد جا بده. فیلم زیاد نبین امیل، رو تاثیر منفی میذاره. خدای من تو رسما داری دیوونه میشی. زودتر بریم پایین تا القاب جدیدتر من ندی. اوکی، من یکم دیگه کارم تمامیام پیشت. زیاد کار ندارم، زود میام. تمام حرفای امیلی توی گوشم تکرار میشد. صحنه اون رو میتونستم تجسم کنم. اتاق، کمد، دیواری، جسدی که قراره توش جا داده بشه، مثل یه تصویر از جلوی چشم برای یک لحظه عبور کرد. چند لحظه روی زمین زیر پنجره نشستم و چشمام بستم تا به چیزای مثبت فکر کنم و برای لحظاتی ذهنم رو از اون حرفایی که بی‌دلیل در ذهنم تکرار میشد جدا کنم. آقای اندرسون، بنا به گفته خود شما دلیل اصلی خرید آن خونه مشکلات مالی شما بود و اینکه کسی جز شما تمایل به خریدش نداشته. اما باورش برای من همکارانم بیشتر شبیه یک داستان ساختگیه. 6 ماه زمانی کمی نبوده که هیچ کسی با وجود قیمت پایین سراغش نیاد یا به قول شما از خریدش منصرف بشه. ببینید، افراد کمی نبودن که تو بازجویی‌های ما موارد مشابه به شما رو تکرار می‌کردن. در هر حال صحبت‌های شما ضبط میشه تا در روز دادگاه برای حضار پخش بشه. ادامه بدید لطفاً. چند دقیقه بعد از پله‌ها پایین رفتم و بوی سوختن غذا رو میتونستم حس کنم و به سرعت به سمت آشپزخونه رفتم و دیدم مایتابه غذای امیلی آتیش گرفته بود و خودش اونجا نبود. اجاق گاز خاموش کردم و چند باری امیلی رو صدا زدم ولی جوابی نداد تا اینکه وقتی پشت درب اتاقش رسیدم متوجه شدم داره با صدای بلند با رئیس سابقه صحبت میکنه. گویا قرار بود بهش پیشنهاد مجدد کاری بشه. امیلی از پله‌ها پایین اومد و گفت خدا رو شکر قراره یکم بار مشکلاتمون سر بشه. چه خبر خوبی، الان دیگه مشکل بیکاریت هم داره حل میشه، درسته؟ برای من که خبر خیلی خوبی بود. وای غذام. نگران نباش، من خاموشش کردم. کم مونده بود آشپزخونه رو با آتیش بکشی. سرآشپز حرفه‌ای. اوکی، تا می‌دونی مسخره‌ام کن. نوبت خودت هم میرسه آقای فراموشکار. میگم پیتر 4 ساعت تا مهمونی شب بیشتر باقی نمونده. من دیگه کم کم برم آماده شم. خودت میدونی که خانم‌ها کارشون یکم طول می‌کشه تا آماده بشن. خودت میدونی که آماده شدن من فقط نیم ساعت زمان بره. تو به کارت برس، آماده شو. منم یه نگاهی به این نوار ویدیویی که پدر اسم من روش نوشته بندازم. باشه، اگه کاری داشتی منو صدا کن. تو اتاقم هستم. حتما، تو راحت باش. سراغ جعبه وسایل داخل اتاقم رفتم و اون از زیر تختم بیرون کشیدم و به سمت طبقه همکف پله‌ها رو به پایین اومدم. نوار ویدیو رو داخل دستگاه پخش زیر تلویزیون قرار دادم و تلویزیون رو روشن کردم. اولین ویدیو منو در کودکی نشون میداد که توی استخر دست و پا می‌زدم تا غرق نشم و پدرم ازم می‌خواست که به سمت خودش شنا کنم و می‌خواست بهم شنا کردن رو یاد بده. ویدیوی بعدی پدر رو دست به دوربین پشت به تاب من داخل پارک نشون میداد که در شب ازم فیلم گرفته بود. همون لحظه یاد اون شب افتادم و خواستم بدونم چه اتفاقی افتاده بود. برام جالب بود. تصاویر همگی تو ویدیو ضبط نشده بودن. اما وقتی که چشمام می‌بستم یه چیزایی یادم میومد. خیلی دوست داشتم بدونم چی توی ذهنم گیر کرده بود که منو به یاد اون شب مینداخت. همون لحظه یاد خودم افتادم که پدر در حالی که من روی تاب رها کرده بود در حال صحبت با خانمی با لباس بلند مشکی با موهای بلند بود.
پدر حس خوبی به حضور اون خانم در پارک نداشت و هر چند لحظه یک بار با حالت التماس نگاهی به من میکرد و ازش درخواستی داشت. متاسفانه چهره اون خانم به سمت من نبود و نمیتونستم بفهمم که اون زن کیه. اما به وضوح مشخص بود که پدر ازش خواهش میکنه که از اونجا بره و پیش ما نمونه. حتی باورش برام سخت بود که پدر با شخص دیگه در ارتباط بوده باشه، چون میدونستم آدم سوسی نبود و خیلی مادرمون رو دوست داشت و حتی یک بار هم بهش بی‌احترامی نکرد. به هیچ عنوان نباید این موضوع رو با امیلی مطرح میکردم، چون میدونستم چقدر به پدر حساس و سعی کردم ذهنیت هم رو برای خودم نگه دارم و اونو درگیر این موضوع نکنم. همون لحظه بود که احساس کردم سرم درد گرفت و سعی کردم یه دوش آب سرد بگیرم تا بلکه کمی آروم بشم. وارد حمام شدم و شیر آب باز کردم و توی وان دراز کشیدم. اما هر لحظه که چشامو می‌بستم هم حرفای امیلی تو ذهنم تکرار می‌شد و همین اتفاقی که الان بهش فکر کرده بودم. نمیدونم چرا اینقدر ذهنم بی‌دلیل درگیر این موضوعات شده بود. از طرفی هم به حرف امیلی به شدت حساسیت پیدا کرده بودم، در حالی که فقط یه شوخی لفظی بود. بعد از دوش گرفتن حمام رو به سمت اتاقم ترک کردم و این بار هم صدای یکی از پله‌های معیوب زیر پام نظرم رو خودش جلب کرد. دیر یا زود باید اون رو تعمیر می‌کردم تا صداش بیشتر نشه. در حالی که با خوله‌ای که روی دوشم قرار داشت سرم رو خوش می‌کردم، پنجره نیمه باز اتاقم رو بستم و بعد روی تختم دراز کشیدم و با چشم‌های بسته به موسیقی ملایمی که توی گوشم پخش می‌شد گوش دادم. همون لحظه یاد یه خاطره دیگه افتادم که من و امیلی با هم توی پارک بودیم. اون روز ظهر بود و امیلی از روی قایق توی رودخونه افتاده بود. منم که فقط 13 سالم بود بیدرنگ داخل آب پریدم و نجاتش دادم. شاید این حس مسئولیت من بود که باعث شد چنین واکنش عجیبی نسبت به حرفای امیلی نشون بدم. به هر حال ما فقط همدیگه رو داشتیم و حتی کوچکترین ارتباطی هم بین ما و خویشاوندانمون باقی نمونده بود. درست بعد از دست دادن والدینمون ارتباطمون باهاشون کمرنگ شده بود و دوستای قدیمیمون اون جای خالی رو پر کرده بودن. اومدنمون به این مکان ممکن ما رو از دوستامون هم دور کنه. برای همینم تصمیم داشتم هر جور شده اونا رو یک شب منزل دعوت کنم تا دوباره به هر بهانه‌ای که شده دور هم جمع بشیم. داشتم به چیزای مختلف فکر می‌کردم که یک دفعه صدای جیغ امیلی شنیدم.